آقا جان برگاه امروز میزنه رو میز، میخوام ازت امتحان بگیرم. امتحان مستمر داره، 3 تا قوانین داره. تقلب نمیکنه و تقلب نمیکنه. اگر خواستن تقلب بکنن غلط کردن، چون ما اینجا هم نمیذارم بازم، ما میبینم ما تقلب نمیذارم بکنن. برای نهایی قرار آماده شن، هیچ کس هم شما شوخی نداره سر امتحان. علی رضایی دیشب زنش چندی کمپلنه. برار این واقعا دیشب زنش. مجبورم اما پلن رو اجرا کنم دیگه. آقا اجازه ببخشید، شما قرار بوده که امروز امتحان بگیرن. خب امروز داره بزرگواری کنن، امروز نگیرن دیگه. جاسم دهن سرویس بوده، محمد هم اونجاش گشاد بوده، ما هم که خودتان میدونین دیگه، ما سر کارم نمیتونم دیگه. بی زحمت خودتان یه کاری بکنن دیگه، فردا امتحان بگیرن. کی پس میکنه؟ آخه کی پس میکنه؟ علی رضا ببند انت دیگه. مگه ما نگفتم هفته پیش بعد یه هفته امتحان بگیرم؟ مگه نگفتم از فصل 1 تا آخر فصل 1؟ بیش از طرف خودت صحبت بکنی. تو یکم یاد بگیر از دنیا. همیر مزنون بیا همون جد که نمیدونی. علیرضا کلش هم چیزیه، بزن پلن بی جوی جواب نمیده. چی میگی؟ صدا نمیاد. یعنی بده بی بگه تنظیمات نزدی. برار مزنون، ولی خب اگه صدادار بود گردن خودت، به ما ربطی نداره. کی صدادار شده؟ علیرضا